Minta perlongan waras pi ke kubur. Nginam sange kantai ka Iran ye ke jinsuk tmau trom tong ni sangam. U Iranian Foreign Minister ong hagan ke singi ba arba. Kamdan kano ka agreement sange siat pat ka Israel ye ka bamta. U Abbas Arakchi Foreign Minister ka Iran lajar kata ong ba. Lada ka Israel ka sange ye jing thambor jongka. Hadin kata ka Iran kan sa sange siat. Ka statement jong ni kuli nong mikmat ka Iran kawan. Kikenta hadin baladap declare utrom ya ke jing sange yasiat hapdeng ka Israel pat Iran. U Abbas Arakchi wong ya ka bamenta kampat don ka agreement halor kano ke jing sange yasiat lane ka jing sange ke operation sipai. U Abbas Arakchi upo sa social media tang shibit por hadin bo President Trump uladap announce baka deal kan sedang kumba not sound not GMT Greenwich Mean Time. Hagawai perkaliang ka Iranian State Media kaladap report ru shapang ka jing pentip sange yasiat jong trom hapreng katma. دادن خدمت شما بینندگان عزیز و ارجمند سلام و عرض ادب دارم. ترامپ ساعتی پیش مدعی آغاز آتشبس در جنگ تحمیلی دشمن صهیونی علیه کشورمان شد. ترامپ ادعا کرده است از صبح سه‌شنبه یعنی از صبح امروز حملات متقابل ایران و رژیم صهیونیستی به مدت 12 ساعت پایان یابد. همزمان با ادعای ترامپ در مورد برقراری آتشبس، دشمن صهیونی چند نقطه در شهرهای تهران، ارومیه و رشت از جمله یک منطقه مسکونی در پایتخت را هدف قرار داد. ادعای ترامپ درباره برقراری آتشبس بلافاصله پس از پاسخ موفق دیشب سپاه به حمله آمریکا به تأسیسات هسته‌ای کشورمان مطرح شده است. در حمله موفق موشکی دیشب پایگاه العدید آمریکا در قطر در هم کوبیده شد. همچنین ادعای برقراری قریب الوقوع آتشبس توسط ترامپ پس از آن مطرح شده که آسیب پذیری مراکز حساس دشمن صهیونی در برابر موشک‌های پیشرفته و جدید ایران به شدت افزایش یافته است. بله، همونطور که به اطلاع شما رساندم، ترامپ ساعتی پیش مدعی آغاز آتشبس در جنگ تحمیلی دشمن صهیونی علیه کشورمان شد. ترامپ ادعا کرده است از صبح سه‌شنبه یعنی صبح امروز حملات متقابل ایران و رژیم صهیونیستی به مدت 12 ساعت پایان می‌یابد. همزمان با ادعای ترامپ در مورد برقراری آتشبس، دشمن صهیونی چند نقطه در شهرهای تهران، ارومیه و رشت از جمله یک منطقه مسکونی در پایتخت را هدف